چرا در اینجا هستی؟ این خانه دیگه تو را نمیخواید. ما هم نمیخوایم. شکایت من رفتم پس گرفتم. وقتی تو را مست استاد باز آمور. چرا این کار در حق ملا صاحب کردی؟ او خود تو را زیاد دوست داره. وقت حساب رسیده پیلوت. ما به خاطر تو لوده سرال پر لوده به یک بار مگه شده مرا متعجب بسازین. به از هر کسی که در دنیا لیاقت مرده نداشته و زنده مانده میشه حتما مرا پشیمان ساختن. آخای همینجا در زمین گورت میکنم. اوش کلاودگی نکنی. پیلوت خوب هستی؟ خوب هستم. تو؟ خوب هستم. صبر کن. هلا بیا. اون آمد ببینین. آمد. مولا علی را همیزن در زندان انداخت. افسوس. از استاد علی چی میخواستی؟ باز که تو وعده ماریسی هم کده بودی. دخترم تو هیچ انصاف نداری. چطور در این منطقه چقدر نفر از که استاد علی برشان کمک میکنه. از دست تو یتیما بازم یتیم شدن. چند نفر دیگرم یتیم کردی. کس قسم یک کار میکنه. تو مردم غریبی این منطقه را بی سرپناه ساختی. بعد از این خوش بودن نمیتونی نمی باشی. غریبا را گریان دادی دختر. خوب لاتش کنین. دانا بینیش یکی کنین که عقلش سر جاش بیه. نمیخوای که خود بشنوی، اما به نصیحت بسیار ضرورت داری. از این بابت ده حدت باش. کسی را که نمیشناسی کتش غرض نگی. بخیز ساد شو. حالا شما از جایتان بخیزن، زود شوین. اینجا چی که پسه؟ و خطبه ملا صاحب گوش میکردیم. اینا چرا سر زمین خواب کردن؟ این میز چرا تو خراب شده؟ طرز خطبه گفتن ملا صاحب کم فرق داشت. با جزئیاتش تشریح میکرد. میزم سست بود. مصرفی میزده حسابتون اشتا میکنم بالا تلی. نوشته کو.
ملا این خطبه در اینجا خلاص نشده، خبر باشی. دروازه به تو و آدما همیشه واضح است. هر وقتی که میخواستی نصیحت بشنوی پیشم آمدم میتونی. تو خوب هستی نیمره؟ کدام چیز خونه شدید؟ خوب است مولا صاحب، زنده باشین. نه. خدا داد خیرت باشه انشالله. ملالی آزاد شده؟ نه کاکا علیحان، هنوز آزاد نشده. صبح آزاد میشه بخیر. به خاطر امی پاکاری میکنم. خوب است دیگه، حالا خسته نباشی. بازم ما صبح میایم. زنده باشی کاکا جان. موش نباشه. در دکان استاد علی یک نامه مانده بودم. باید بفهمی که اون نامه کجاست. سایز دویگو خواهر، من نامه را پیدا کردم میارم. اگه تو نمیرسیدی کارم خلاص کرده بودن. یک آدم مثل تو چطور به سلام میگرده پیلوت؟ با دویگو وعده داده بودم. حداقل وقتی در پیشو هستم. چطور از پیش تو یک چیز خواسته؟ با وجودی که در هر گوشه یک نفر میخواد که سر تو فیر کنه، باز چطور از تو یک چیز خواسته؟ چی بفهمم؟ بالاخره او هم یک دواخانه والاست. کتمه یک آدم نمیتونه زندگی آیندهش بسازه. شاید فکر میکنه مرا تغییر بده. میخواه مرا مثل خودش بسازه. اما تو شده نمیتونی. تو همی قسم هستی پیلوت، تو تغییر کده نمیتونی. حتی اگه تو بخوایی هم تغییر نمیکنی، اجازه را برد نمیتن. خواستنی که تو سلا را ایلا کنی با خواستنی که بخواین بموری فرق نداره. در او صورت اگه بمورم هم به خاطر دویگو میبرم، دیگه کار کده نمیتونم. من تو را خانه میرسانم. دویگارم زیاد منتظر مانده. اگه میخوایم اینجا استاد کو، من خودم پیاده میرم. تو یک چیز امکان نداره. دایی چی گپ است دیگه؟ 2 قدم راست میرسانمت. دکان استاد علی واز است. حتما آزاد شده. من یک بار میرم ببینم. خدا داد استاد کجاست؟ مولا صاحب هنوز آزاد نشدن. صبح آزاد میشن. من وقتی دیدم دکانش واضح است گفتم حتما آزاد شده. باز آمدم یک بار اولش پرسان کنم. به هر صورت ما صبح یک بار دیگه آمدم میبینیم. خدا حافظت فعلا. چی است؟ نکنه ای ریزگیر اون کده؟ نه پیلوت بیادر، از دویگو خواهر است. گفتی از دویگو است؟ ای چی ارتباط داره با او؟ دویگو خواهر یک دفعه نامه نوشته کرده بود، در اینجا مانده بود. خواسته بود که من پیداش کنم، اما او وقت پیدا کرده نتونستم. حالا وقت پاکاری میکردم پشت میز پیداش کردم. من باید پاکاری کردن ادامه بدم. میشه تو این نامه را به دویگو خواهر ببری؟ مرا یک دفعه ببینم. علی، احساس که نسبت به تو داشتم بیشتر از این پت کردن نمیتونم. تو را امو صبح اید که در منطقه دیدم عاشقت شدم. ای چی هست؟ ای چی هست بچه ما؟ نی که تو خبر نداشتی دویگو مولا علی را. به محفل عروسی خو میاین نه؟ فکر نکنم. من زیاد کار دارم.
از سیفدا خوشت نمیه یا که از استاد علی خوشت نمیه؟ این گپ دیگه از کجا شد؟ یعنی چی بفهمم؟ یعنی به خاطر که یک قسم دلت نمیشه که بیایی. سیفدایم بازم به تو گفتن نتونستم. یک چیز در قلبم است که مانع میشه. هر وقت که بخوایم به تو بگویم دوستت دارم، قسم میشم که فقط همون لحظه تو را از دست میتم. اگر بگویم که دوستت دارم، اگر رازمه برات بگویم، مثل این میشم که فقط با زنده باشم. از این میترسم که همه چیز دوباره با تاریکی ها یک جای نشه. در جایایی که تو بودی بدون تو میگردم. سیفدا، اگر بفهمی که چقدر تو را دوست دارم، اگر بفهمی. ملا، از دوستای بیرون از زندانم دربارت پرسان کردم. از خاطر که یک دختر از محفل عروسیش فرار دادی دستگیر شدی. تو چی رقم یک ملا هستی ها؟ دوستای بیرون از زندانات اشتباه تحقیق کردن. با اونا بگو برن کم دگام تحقیق کنن. بازو وقتی را میفهمی که من ملا نیستم. دویگو تو از ما چی را پت میکنی؟ هیچ چیزه؟ چطور هیچ چیزه؟ گفتی در عروسی نمیایم، آمدی باز خواستی پس بری، اما نرفتی. اما حال هم چند دقیقه پیش قسمی در چرت بودی که حتی موتره ندیدی. چی گپ هست میتونی برام بگوی؟ میگم چیزه نیست، چرا اقا پرسان میکنی؟ چرا خنا وقت کردی؟ نامه برات آوردم. پیلوت ما تو چی؟ دویگا خانم، دویگا خانم، تو چی؟ اگر در مقابل ما کدام اشتباهی کنی، اگر بر من دروغ بگویی تو را از زندگیم دور میکنم، همه تو گفته بودی نه؟ بگو نه؟ پیلوت گوش کو، اینا ما موضوع سابق است. چقدر سابق؟ ها؟ دلیلی که نمیخواستی به عروسی استاد علی بیایی چی بود ها؟ برام بگو چی بود؟ ها چی بود بگو ها؟ پیلوت به مو اندازه ای که تو از ما توقع داشتی باید خودت تمام قسم می بودی. از انسان باید توقع هر چیز داشت نه؟ همه قسم می گفتی نه؟ اول کلتان فرشته هستین، وقتی نزدیکتان شویم شیطان واری میشین. اما تو گفته بودی نه؟ پیلوت با وجوده که تو کسی دیگر دوست داشتی، مرا از پشت دواندی دویگو.
با وجودی که در قلبت کسی دیگه بود سرت در شانه من موندی. از من سوء استفاده کردی دویگو. استفاده کردی. من تو را به عروسی کسی که دوستش داشتی دعوت کردم، میفهمم. تو چطور این کار را به حقم کردی؟ با آدم مثل من کسی کار میکنه؟ دکتر خیرت هست تو پیلوت؟ تو ده اینجا چی کار داری؟ با دیدن سفدا آمده بودم. پیش تو است؟ یعنی در خانه تو است؟ نه خانه من نیست. شاید بازم خانه مولا علی رفته باشه. نه دیدم در اونجام نبود. ببین اویگار واضح است که تو سفدام مشکلات داری. سفدام چیز نمیگه. ببین شاید تو بگویی. اگر نفهمی بهتر خواد بود توکچه. اگر از ما پرسان کنی با معلوماتی که باعث میشه برات مصیبتی که الان جور شوه هیچ کدام ضرورت نداری. عالی را بگو که تو از چی وقت است که عاشق پیلوت شدی ها توکچه؟ عشق چی؟ کی عاشق شده؟ بان هیچ ضرور نیست که از ما پت کنی. گوش کو، اما قسمی که تو به خاطر سفدا با ما کمک کردی اما قسم ما میتونم برات کمک کنم. گپیست که من به کمک ضرورت ندارم. آیه تو اما نظر به چیزی که قبلا شنیدیم این پیلوت دختر دوا فروش دوست داشته. او کار خلاص شد. پیلوت چند دقیقه پیش نامه عاشقانه را خواند که دویگو به علی نوشته بود. جدا شدن. دویگو عاشق علی شده بوده؟ دقیقا همونطور است. بله سارپ، امیال زود خانه بیا. اگه تو نباشی من چی کنم هیچ نمیفهمم. کل راهیم به تو ختم میشه سفدایم. اما از راه رفتن میترسم. نمیتونم از قبرستان قلبم بیرون شوم. دستت دراز کن و مرا کمک کن. السلام علیکم و رحمت الله. خداوندا با تمام دردایی که دارم بیشتر از این نسوزم. عشق ما شعله‌ورتر نساز خداوندا.
این عشقی که در قلب من جای گرفته آتشش خاموش بساز. ملا آخرین دعایت هم کردی. عجل کسی که بیایه او را نگاه کردن نمیتونه. نیک عبرت نگرفتی. درست است. انسانه به مرگ عجلش میبره، اما یک گپ دیگران فراموش نکنی. کسی که جان داده فقط خودش گرفته میتونه. برای روان کردن علی در قبر و حلقه گم شده پیدا شد. تو چی کردی؟ از زندان یک آدم پیدا تانست یا نه سارب؟ یک را پیدا کردیم اما هنوز گپ نزدیم. اگه موفق نشیم چی خواست شد اویگار؟ یا اگه مجبور شو بگوی که ما او را نفر خود گرفتیم باز چی؟ دقیقا ما هم جواب این سوال امروز پیدا کردم سارب. تو دیگه هیچ تشویش نکن. علی سبا شو در قبرش خواد کرد. ما با تو گفته بودم این کار نمیشه پیلوت. خیال بافی کردی. چشمات قسم شده بود که هیچ چیز نمیدیدی بیادر. نه دیگه بدونی که بشناسیش بفهمی کسیم. عاشق میشه بیادر بگو برم. میشه بچه، میشه. بیازو همیشه همه قسم میشد دیگه. اما چی بفهمم؟ هیچی چیزا را نمیفهمم. ما هم از این چیزا نمیفهمیدم بدد. هر قسم رابطه را تیر کردیم، چقدر خوب در قصه ایش نبودیم هیچ. اما او شو وقتی به خاطر پرسیدن استاد علی پیش او مسجد رفته بودیم، یک دقیقه اما شب اول ها ما هیچ چیزی را متوجه نشده بودم. بچیم، اما یک لحظه اول که دیدمش کل چیز ما شد ودد. و خود گفتم که پیلوت این دقیقا خلاصه زندگی تو همی است بچیم. گفتم تو به خاطر دوست داشتن ای دختر به دنیا آمدی. و دیگه خیالاتم اجازه دادم که برن. اگر راه رفتن به طرف جهنمم باشه من را میرم. طرف جهنمم باشه من را میرم. همه قسم گفتم، اما به اندازه او رو دوست داشتم که حاضر بودم به خاطرش بمورم. او کسی دیگر دوست داشت. او کسی دیگر دوست داشت. میفهمی؟ ما به او هیچ ارزش نداشتیم ودت. ما در آسمان جداگانه پرواز میکردم. خدا لعنتت کنه. کسی که داسمان اشتباه بال میزنه توستی بیادر. ما چرا عاشق هیچ کس نشدم؟ ایره میفهمی؟ زخمای مرمی که دستین آرنکو بود تا حالم یکی یکی ده اینجاست میفهمی؟ یکی یکی ما درد نمیخوره بیادر. ما یا میموریم یا میکشیم. پیش از که انتقام پدر ما را نگرفتیم عشق دیگه چیست؟ بگو برم بیادر. اتو نگو بچیم، اتو نگو. حتی اگه به خاطر مردنم یک خیال داشته باشی بسیار خوب میشه که ما نمیموریم. حتی خاکم ما را قبول نمیکنه. لعنت به این زندگی. بدتر از کلش میفهمی چی است ودت؟ اگه از این دنیا بریم هیچ کسی حتی نام مرام نخواد گرفت.
ما ای قسم زندگی را چی کنم؟ نمیخوایم ای قسم زندگی را. از درد زیاد قسم میگی بیادر. حال عقل سر جاش نیست. با مرور زمان خوب میشه. ما زیاد زنده نمیمانم ودت. کل خیالات ما مثل یک تیر در قلب ما داخل شده و قلبم درد میکنه. درد میکنه. قلبم درد میکنه. بعضی چیزا با درد کشیدن با ادب میشن بیادر. تو در یک شاخچه اشتباه یک میوه اشتباه را رشد دادی. بان که خشک شود. از این به بعد در راه خود ما هم سنگ و هم خاک از ماست. دیگه نمیخوایم هیچ وقت خیال بافی کنم. برای خود میرم. خدا داد. دیگه خر؟ خدا داد. پیلوت اون نامه را چه قسم پیدا کرد تو میفهمی؟ ما برش دادم دیگه خر. تو نامه را گم کرده بودی نه؟ امروز از پشت میز پیدا کردم. ما کمک کار داشتم پیلوت بیادر گفتم برات بیاره نه که برات ناورده. خوب استی دیگه خواهر؟ وضعیتم خراب است خدا داد. اما دیگه خواهر تو فارماسیست هستی. کل دوا خوب پیش تو است. اگر وضعیتت خراب شود چه قسم تو را خوب بسازم؟ فهمیدم. تو را به شفاخانه میبرم. نه این قسم یک چیز نیست. وضع ما هم زیاد خراب است دیگه خواهر. کل روز پشت ایزگی گشتم اما پیدا نکردمش. چرا قسم میشه؟ برای یک بارم که شده و وقت دو انسان هم دیگر دوست دارن، هم دیگر درک میکنن، میخواین خوشبخت شون، چرا نمیشن؟ امرای او مجرم ارتباط برقرار کردم. پلانه با کل جزیاتش توضیح دادم. چی علی را بکشه چی نکشه. قدر دباره علی برش گفتم که هیچ وقت از یادش نره. خوبش، بسیار خوبش. سفدام تا چند ماه دیگه علی را کاملا فراموش میکنه. چی کنیم دیگه؟ حتی خاطرات شخصی مردم به زودترین فرصت میموره. کاملا همه قسم که گفتی. از انسان باید توقع هر چیز داشت. دیگه چی میگفتی؟ اول کلتان فرشته هستین. وقتی نزدیکتان شویم شیطان میگردین. میبخشین، خسته نباشین. این دوا رو برام اشتباه دادین. ما دادیم؟ بله. امکان نداره. ببینین این دوا هم نسخه. معذرت میخوایم. نخوردین خونه؟ نه، خدا را شکر در آخر وقت متوجه شدم. خدا را شکر. بسیار میبخشین، من قسم یک اشتباه را چطور کردیم نمیفهمم. هرچی نباشه دکتر خود نیستین، بالاخره یک فارماسیست هستین. حق با شماست. بفرمایید. روزتان خوش. پیلوت ها. چرا با زنگایم جواب نمیدی سینان؟ سینان بگو نی؟ پدر مام خوب دیدن ما اجازه داد، پس چرا؟ اگه واردگه تو را نزدیک دخترم ببینم باز، فقط تو را نه بلکه تمام خانواده تا از بین میبرم. زینب
موقع میشه که دیگه هیچ وقت نبینیم. چی؟ ای دیگه چی مونا که نبینیم؟ خیلی چرا دایی قدر وقت پشت میدویدی؟ البته دیگه یه گپ عادی است نی؟ بیاز همی قسم می باشه دیگه. همه چیز از دور خوشایند است. زینب تو قسم نیست جانه. تو با نزدیک شدن بیشتر خوشایند میشی. خیده و صورت چی مشکل است؟ چی؟ گفته نمیتونم، اما او مشکل تو نیستی. با هیچ وجه بوده نمیتونی. پدرم البته دیگه مرا با دروغاش فریب داد. حسابی کار ازش پرسان میکنم. احمقا، با زندگی من تجاوز کردن. باز ما در استراب قسم یک عشق. ای کی است؟ اکرم؟ آدمی که در کار محصولات ما را فریب داد. نصف پولا را همی آدم خورده. خوب است. کاملا ایره به وقت آوردی. بیازو اصحاب ما خراب است. ما یکان چیز میپالیدم که فکر ما آرام بسازم. احمق، تو دایی دنیا نیکی نشنیدی از ما کسی چیز دزدی کردن نمیتونن؟ نامرد بخیز احمق، بخیزانی لو داره. ببی متوجه باشین کار نکنی. من دروغ خوش ندارم. با او خاطر به من راست بگو، اگر نه نمیبخشمت. باز پیلوت، والا قسمی که تو فکر میکنی نیست. بسیار زیاد ضرورت داشتم، مجبور شدم. ضرورت تو چی بود بچم ها؟ نه که با اون 5,000,000 پول به خانه نان بردی. آی من یادم هم اشناسم پیلوت. قیماربازی هر فسق و فسادی که باشه میکنه یادم احمق. نه بچه، این گپایی را که تو میگی آدم کده نمیتونه. ببینه بچم در دستش چله است. بچه می آدم متحل است. متحل متحل است، اما هر شبش همراه یک نفر دیگه سپری میشه. همه قسم است بی غیرت. نه ما هیچ وقت خانم خدا فریب ندادیم و هیچ وقت هم نمیتم. آفرین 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 آفرین. ودت ببی گناهی آدم گرفتی. این آدم خود صادق برآمد. ای آدم بیشرف پست همراه هیچ کس صادق بودن نمیتونه. کل زندگی دروغ است. این احمق در کار اختطاف هم دست داره. دخترای خردسال گرفته هم اونا را به فروش میرسانه و هم سر اونا تجاوز میکنه. ای راست میگه بچه؟ نه خیر بیادر، او قسم چیزی نیست. خیلی ودت دروغ میگه. اول باید پول سرش ثبوت کنیم. چطور؟ تو دخالت نکو ودت. طرف مسائل کو. تو را میگم نه ترس ببی. ودت که تو هیچ کاری نمیتونه. من اینجا هستم نه. فقط کافی است که تو برای ما راست بگویی. حالا برای ما بگو که ودت دروغ میگه.
دروغ میگه بیادر. تمامش تومت است. ودت دروغ میگه. دروغ میگه بیادر. پیلوت قسم نکن. تو دخالت نکن. به غیرت نیک ودت کدام مجبوریت داره که به من دروغ بگویه. تو وقت سر او دخترای خود تجاوز میکردی نشرمیدی بی غیرت. توی دشمن ناموس بیبی. طرف چشمایم دیده بر من دروغ میگه. بیبی بیادر اول خوب پولا را ازش میگرفتین. حالا دیگه ایچی به درد ما میخوره. در این زندگی چیزای مهمتری از پولم وجود داره ودت. بی غیرت نامرد. دوستا کسی دگام است که تشناب بره باز بعدن مرا صدا نکنین. برو. امره دیالیز چطور گذشت؟ خوب بود ملا صاحب، مشکل نیست. شفا باشه. زنده باشی ملا صاحب. چرا سایل داری؟ ها بچه زود با شای بیار. حالا درست از بیادر. بفرمایید مولا صاحب، گرم گرم بخورین. او بچه حالا او را اینجا بیار. بیادر ایره با مولا صاحب آماده کردیم. با تو دیگه آماده میکنم. او چای اینجا بیار. چیزی را که من میخوایم از من است. زود شو بته چایه. ملا صاحب روزای تا حساب میکنی؟ هرچند میگن کسی که روزه حساب میکنه زود نمیگذره، اما تو بیا زود تا آخر حساب کردن نمیتونی. بیادر بالاتلی چیره سلداری او بچه زود بیا. بالاتلی بیادر او بچه او بیا. حالا دیگه زود باش. بالاتلی بیادر بالاتلی چشمایت باز کن. بالاتلی بیادر بالاتلی بیادر بالاتلی چشمایت باز کن. آی دویگو دخترم چی میکنی؟ قلب ما استاد کردی. فکر کردم چیزی شکست. طرف ما بیبی نه که تو آقا پیلوت با هم جنگ کردین. آی چی گپ است؟ تو صبح یک رقم است شو دیگر رقم است. من خو هیچ چی دختر درک کردن نتونستم. خیرت باشه باز چرا امرای دختر غرض میگی؟ های غرض نگرفتیم. فکر کنم او آقا پیلوت با هم جنگ کردن.
به او خاطر کم قار است. اما تو راست خب تو نمیگفتی که ای و آقا پیلوت با هم دوستای خوب هستن؟ ای دو نفر با هم جرمین. حالا چی شده؟ درست است میگفتم اما با گذشت زمانی چیزا میشه علیحان جان. یک روز آشتی یک روز جنگی. خدا آماده کو. به نظر من بسیار زود آقا پیلوت به دختر ما پیشنهاد ازدواج میکنه. باز بیبی امره میفهمم که خو نیستی. با او گدامه که در مقابل دواخانه دویگو خواهر بود داخل شد. حتی گفتم پیلوت بیادر ملاسای به زندان آزاد میشه، بیا که یک جای بریم به استقبالش. نامد. استاد علی بسیار خوب شد که آزاد شدین. زنده باشی خانم دویگو. شما میفهمین که پیلوت کجاست؟ چند دقیقه پیش هم اینجا بود برآمد. شما چرا را میپالین؟